چرخت میکنم این گوشت خرد. تو این ویدیو میخوام یه شخصی رو به شما معرفی کنم که احتمالاً نمیشناسینش. یکی از underrated ترین content creatorهاییه که من توی عمرم دیدم در این حد. یعنی شخصیه که معروفه اما معروف نیست. کلاس دهم بودم، خب وارد مدرسه جدید شده بودم و با آقای تنتکس آشنا شدم. از شخصی که میخوام راجعش حرف بزنیم آقای تنتکسه. در واقع یه اکیپ بودیم، 4 نفر داخلش بود. یکیش من بودم، یکیش تنتکس بود و اون دوتای دیگر مطمئن نیستم راضی باشن از اسمشو استفاده کنم، برای همین نام نمیبرم. آقا من اولش که زیاد با تنتکس در میون نذاشته بودم، با اونی که هم کلاسیم در میون گذاشتم، همونی که گفتم جزء اکیپ ما بود. یه وایس بر من فرستاد، صدای دکتر استا بود که یه افکت ایکو مثلا یه همچی چیزی گذاشته بودن روش که صدا میپیچید، خب اون شکلی شده بود. گفتم ای من از این شخص 10 تا وایس دیگه دارم. گفت ای راست میگی، بر من بفرست. فرستادم، خیلی خوشش اومد. فکر میکنم روز بعدی یا یه چند روز بعد اومد گفتش که بیا کانال بزنیم و اینا. گفتم آره بیا کانال بزنیم. کانال زدیم، وایس های دکتر استاپ رو انداختیم توش. اسم کانال چی بود؟ 2 متر قد 10 تا هفتیر. و اونجا بود که استارت دکتر استاپ خورده شد. 30 تا بودیم، شدیم 50 تا، شدیم 70 تا، 80 تا، 90 تا، 200 تا، 300 تا، 400 تا، 500 تا، تا رسیدیم به 1 تا. حالا بقیهشو حالا بذاریم بعدم بهتون میگم ادامهش چی شد. نمیدونم دقیقاً چند نفر بودیم، شاید 300 نفر، 400 نفر، شاید هم 500 نفر بودیم که تنتکس از اونجایی که کارش حرفش موسیقیه اومد گفتش من میخوام از دکتر استاپ یه مثلا میکس درست کنم، یه آهنگ ازش درست کنم. یه آهنگ درست کرد به نام مریض بیابونی. خیلی مردم خوششون اومد و لذت برده بودن. استقبالا واقعا خوب بود و یه مدت گذشت، تصمیم گرفتیم که آلبوم بدیم. خب من راستیتش نقشی در آلبوم نداشتم، ولی مثل این که تنتکس و اون رفیق، اون یکی سازنده کانال، نه اون یکی که فعلا اسمش هم نبردیم، یعنی نقشی تا الان نداشت، این دوتا با هم دیگه مثل این که آلبوم غیر مجاز دکتر استاپ رو میدن بیرون. آلبوم عجیب غریبی بود و خیلی هم راضی بودن. آها راستی، برای فروش گذاشته بودیم و یه فکتی راجع به فروشش بگم. اولین شخصی که آلبوم دکتر استاپ خرید دختر بود، چون من بودم دیگه یه زمان اون کانال ادمین بودم. آقا یه مدت گذشت، فروختیم آهنگا رو، البته خیلی مبلغ بالایی نبود ولی خوب بود، بد نبود. مبلغی بود که خب اون موقع یه ارزشی داشت. الان اون مبلغ رو بگیم که شما خندتون میگیره. نیاز هم نیست مبلغش رو بدونید، فقط بدونید خیلی عدد بالایی نیست. آها راستی، بعضیا از کانالای دیگه که قبل از ما وایس های دکتر استاپ میذاشتن، البته کانالشون اختصاصی راجع به دکتر استاپ نبودا، همینجوری هر پرت و پلای شده میذاشتن، بعد مثلا وایس های دکتر استاپ هم توش بود. آقا طرف مثلا میومد از اونجا وایس ها رو کپی میکرد، میخواست به ما بفروشه. مثلا تو ناشناس پیام میداد 3 تا وایس نابی از دکتر استاپ دارم، فلان قد میفروشم. گفتیم آقا نمیخوایم، برو گم شو بابا، چی میخوایم بفروشیم فلان کنیم. تا اینکه آقا یه سری وایس هم که حتی رایگان دست ما رسید، متاسفانه از همون کانال بود. بعضی هم خب دوستان رکورد کرده بودن برای ما فرستادن. یه مدت گذشت، تو ما گفتیم آقا بیا آیدی کانال عوض کنیم. آیدی کانال از 2 متر قد 10 تا 7 تیر عوض کردیم به DHRS. درجه آیدی رو کپی کردن، همون آیدی که پرید و جایگزینش DHRS شد، اونو گرفتن گذاشتن برای فروش. و خب میدونم شاید تا اینجاش براتون جذاب نبوده، ولی از اینجا به بعد شاید براتون جذاب بشه. آقا یهو دیدم یه آدمی داره فحاشی میکنه به ما، به کل ما، هم من هم تنتکس بیچاره، هم اون دوتا دوستای دیگه که تو اکیپ ما بودن. مادر نمیدونم فلانا، شما از ما کپی میکنید، فلان میکنید. حالا ما اومدیم گفتیم آقا ما نمیدونستیم همچین اتفاق افتاده. ممبرا میومدن کپی میکردن، فوروارد میکردن برای ما، میگفتن ما رکورد کردیم. در صورتی که آقا خب شما رکورد کردی، اوکی. آقا این اصلا توکون نرا بود، یارو سنش هم از ما بالاتر بود، 20 خورده‌ای سال فکر کنم سن داشت، اومد قلدر بازی بکنه. از اونجایی که من خب تو اون سن خیلی کلم خراب بود، کلم بو قرمه سبزی میداد واسه دعوا درگیری، منم اینو گرفتم شروع به فوش کشیدن. خب بعد اون رفیق من که با تنتکس آهنگ میساخت، سازنده کانال نه، اونی که کمکش میکرد آهنگ بسازه، تصمیم گرفت آقا مسالمت آمیز بیاد با این شخص صحبت کنه که آقا
بیا آشتی کنیم، ما که مشکلی با هم دیگه نداریم، بیا گذشت کن. آقا یه مدت گذشت، بعد مثل این که این دوستمون آلبومو میده به ایشون، طرف درخواست کرده بود که آلبومو بده به ما. بعد از اینکه دوست ما این کارو کرد، طرف آلبومو گذاشت کجا؟ گذاشت داخل کانال خودش. بعد تو توضیحات نوشته بود ما و دکتر استاب رفتیم استودیو این آهنگا رو رکورد کردیم. ببخشیدا، استودیوتون چقدر میکروفون آشغالی داشته؟ بله، طرف آلبومی که ما که در واقع بهتر بگم تنتکس و دوستش سری زحمت کشیده بودن و رایگان گذاشته بود. و جالبه اونجا هم پاپوش دوخته بود که اینا دارن آلبوم ما رو اونجا میفروشن. آلبوم ما آره. خلاصه خیلی حق تنتکس خورده شد. همین الان هم شما وقتی سرچ میکنید داخل اینترنت دکتر استاب، یه سری ویدیوها میاد، یه سری ریمیکس ها میاد که میتونم به جرئت بگم 80%ش رو تنتکس انجام داده و اینا خیلی راحت این آب خوردن گذاشتن تو کانالشون و دارن نونشون رو میخورن. یه یارو هم که مینی چت میگیره صدای دکتر استاب رو گذاشته رو خودش، خود فیسش یه میخوره صدا شبیه اینایی باشه که طرف با لهجه ایرانی میخواد فوش مادر بده، اونجور تیپ، اونجور استایل. بعد میاد مثلا صدای دکتر استاب انداخته داخل ویدیوهاش، مردم هم مثلا فوشش میگیرن و باور میکنن. البته شما بیشتر دکتر استاب رو تو ویدیوهای کیودیپای دیدید. خب تو ویدیوهای کیودیپای معمولا، خب کیودیپای سبک ویدیوش اینجوریه که پشت صحنه یه سری کاراکترها داره که بعضی وقتا دیالوگ میگن، که دکتر استاب هنوز که هنوز تو ویدیوهاش هم هست و باحاله. به نظرم خیلی هم بد نیست. حالا شاید برای مخاطباش، شاید چون من زیاد ویدیوهای کیودی پای رو نمی‌بینم برای من عادیه، شاید برای بعضی خزم شده باشه این قضیه. خلاصه بدونید ریشه، پایه اصلی دکتر استاب و معروفیتش ما و بیشتر از همه تنتکس بوده و الان هم شما نیایید بکوبی تو مغز تنتکس بگید تنتکس بیا بازم راجع به دکتر استاب آهنگ درست کن، تنتکس از کجا میتونم دکتر استاب پیدا کنم. آقا اینا رو بذار کنار دیگه، تنتکس حالش به هم خورده از دکتر استاب و اینا. به نظرش خاص شده که واقعا هم راست میگه. دوستان شاید شما مثلا 2020-2021 با این میم آشنا شده باشید، ولی ما از سال 2019 تو مغزمونه دکتر استاب و دیگه خسته شدیم عملا. یه جورایی باعث فساد اجتماعی هم شده بود تا یه مدتی، طرف مثلا بچه هست میامد فوش ناموسی میکشید. این از این دوستان. اگه آقای تنتکس رو فقط به خاطر دکتر استاب نمیخوای، من پیشنهاد میکنم که دنبالش. آقا شما آهنگ خوناشام مترزک رو گوش دادین؟ آقای تنتکس این موزیکو، حالا میکس و مستر میگن چی میگن، همچین کاری کرده و کار ایشونه عملا. و خب البته نه اینکه مترزک هیچ کار است و اینه، اصلا در نظر این از پرانتز خارج نکنیم، منظور من این نیست. منظورم اینه که تنتکس حتی نقش داشته توی یکی از موزیک های مترزک، با هم دیگه همکاری داشتن. همینطور که میبینی این کریدیت آخر در واقع اند اسکرین چنل تنتکس رو گذاشته که بتونی سابسکرایبش کنی، چون سازنده این موزیکه و تنظیم کننده. آره میکس هر چی که حالا اسمشه. یه زمانم مخصوصا کسایی که طرفدار رپن بیشتر احتمالا این قضیه رو میدونن، یه زمان هم فکر میکنم یک سال پیش بود مگاهیت پاپ خیلی ترکید. خب خیلی ها روش ریاکت رفتن و متاسفانه نمیدونم چرا گفتن آقای تریکا این موزیکو درست کرده. نمیگم تریکا هیچ کار است، تریکا احساس میکنم بیشتر پابلیشر بود و اینکه صدای خودشان توی موزیکا بود، ولی بیاین قبول کنیم که 70% کار برای تنتکس بوده. حالا هر چیزی که میخواین شما بگین، ولی تنتکس هم میکس و مسترش انجام داد، هم ادیت وایسا و صداها همه چی انجام داد. در واقع صدای تریکا رو گرفته، صدای خودش و صدای فدایی مثلا مگاهی تو اینا همه با هم قاطی کرده و این موزیک پدید اومده. سازنده اصلی در اصل تنتکسه. البته اینم بهتون بگم اگه تریکا این ویدیو رو نمیذاشت و تنتکس میذاشت، امکان داشت اصلا وایرال نشه. شانس تنتکس. شاید مثلا طرفدارای تریکا خیلی اهل رپ و چیزای خنده‌دار و اینجور چیزا بودن، اینو پخش کرده باشن و همین دلیل معروفیتش باشه. پس من نمیگم تریکا کار اشتباهی کرده و چرا خود تنتکس نذاشته. شاید اصلا دلیل معروفیتش همین تریکا باشه، دلیل معروفیت این آهنگ. من خواستم در جریان بذارم که این همکار تنتکسه. اگه توی ساند کلاود برید
ما یک لیبلی داریم، ما بهتر استفاده نکنم. آنها، من نقشی ندارم، باز میگم من تش کاور میزدم دوستان، کاورای موزیکو. اسمش هست DHRS. البته الان اگه DHRS رو داخل تلگرام سرچ کنید یه کانال میم میاد. چرا؟ چون که دوستان گفتن بیاین بکشیم زیر دکتر استاپ و دیگه از دکتر استاپ چیزی نذاریم، هر کسی هم پرسید دکتر استاپ کجاست بنش کنید. اینطور شد که کانال ما اگه مثلا 10K بود، مثال میزنم، تبدیل شد به 4K، 3K کم شد، افت کرد. و خب تصمیم خودشون، کانال من که نبوده. همینطور که میبینی خب بیشتر آهنگای دنتکس رو اینجا میبینیم و آره اینجا آهنگای دکتر استاپ رو میبینیم. و حالا تنتکس چه بلایی سرش اومده دوستان؟ بذارین یکم راجع به بدبختی تنتکس هم صحبت کنم. شاید خوشش نیاد ولی من میخوام صحبت کنم راجع به این قضیه. مهم یکم در هم بر هم شد. ببینید دوستان، MCN خوب از نون شب هم واجب تره. متاسفانه تنتکس با یک MCN قرار داد بست که کانالشو به باد داد. عملا تنتکس به 1000 تا ساب رسید و 4000 ساعت تماشا هم گرفت. ولی چه اتفاقی افتاد؟ با یه MCN قرار داد بست که گند زد عملا، نمیتونست تنتکس رو مانیتایز بکنه. هر دفعه یه بهونه‌ای می آورد یوتیوب، میگفت نه من اینو نمیتونم مثلا چیز کنم، مانیتایز کنم. اینا هم اصلا بلد نبودن جمع جورش کنن. میفهمی چی میگم؟ MCN خودش قدرتی داره، میتونه این قضیه رو هندل بکنه. یه عالمه ویدیو خوب تنتکس داشت، اون MCN اومد گفت باید پاکش بکنه تا من بتونم مانیتایزت بکنم. آخر پاک هم کرد و نتونست مانیتایزش بکنه و اینطور شد که تنتکس متاسفانه با سر محکم خورد زمین. خیلی آسیب دید از این نظر و خیلی دل سرد شد بنده خدا. واقعا ناراحت شدم از این بابت و امیدوارم برای هیچ کی پیش نیاد، مگر برای دشمنانم. خب اون دیگه بحثش جداست، پیش بیاد. دوباره خواست ادامه بده فعالیت بکنه، سیستمش دچار مشکل شد. تنتکس یه سیستم به شدت ضعیف داره، واقعا اذیتش میکنه، واقعا اپتیمایز نیست برای استفاده از برنامه‌های رندر و عملا سرطانه. خب انگار داری 5 فریم میبینی وقتی داری ادیت میکنی، واقعا برای سخت. یه سری جا اشتباه میشد چون که اصلا فریم کافی نداشت که بتونه بفهمه چی داره ادیت میکنه. یه مدت هم مشکل اینترنتی پیدا کرد، جابجا شدن، خونه شون عوض شد و این باعث شد که خیلی برای تنتکس بد تموم بشه و نتونه ویدیو آپلود کنه. شاید خیلی مسخره باشه، یه بار ویدیوشو خروجی گرفت تو فلش، ریخ رفت توی کافی نت و اونجا ویدیوشو آپلود کرد. شاید واقعا عجیب غریب باشه ولی این کارو کرد. فرض کن میری کافی نت که ویدیو تو آپلود کنی. و خب یه مدت گذشت دیگه اصلا یوتیوب رو گذاشت کنار. دیگه واقعا خسته شده بود، واقعا اذیت شده بود و همین الان هم واقعا در شرایط خوبی نیست متاسفانه تنتکس و داره اذیت میشه چون که دچار افسردگی شده. باید درکش بکنیم، خیلی شخصیت آرومیه. اصلا من ندیدم تا حالا کسی با تنتکس دراما بکنه، نه اینکه حالا چون گنده نبود، خیلی هم آدم گنده یه، فقط مردم نمیشناسنش. میفهمی چی میگم؟ آره سر همین قضیه بود خواستم یه صحبتی بکنم. و اینکه دوستان من آیدی تلگرام تنتکس رو میذارم، شاید اصلا یه کانال جدید یوتیوب بزنه دوباره بخواد شروع کنه مشکل پیش بیاد. کانال تلگرام تنتکس رو دنبال کنید. این کردیت آخرم که این اند اسکرین آخرم که میزنم، آخرین کانال یوتیوبش رو میذارم که سابسکرایب کنید. حالا مطمئن نیستم فعالیت بکنه یا نه، امیدوارم کانالش نمرده باشه برای بار دوم، همون بلایی که سر ویکتور عزیز اومد و چندین بار کانالش خراب شد. آقا یه صحبتی هم بکنم راجع به خودم، ببخشید این ویدیو اصلا راجع به تنتکس ولی راجع به خودم میخواستم صحبت کنم. آقا من قرار بود یک نقش ستونی راجع به همین دکتر استاپ داشته باشم، یه نقش مهم داشته باشم، دقیقا مثل تنتکس که آهنگساز بود و باعث شد همه خرکیف بشن. من قرار شد بازی ساز چیز بشم، اون گروه بشم، یعنی قرار شد بازی بسازیم از دکتر استاپ که 3 تا بازی من ساخته بودم. یکیش کل شق بود که خیلی مسخره بود، خیلی ابتدایی بود، فکر میکنم 200 ساب بیشتر نداشتیم، 200 ممبر بیشتر نداشتیم داخل تلگرام که من این بازی رو ساخته بودم. بعد 2 بازی دیگه هم که متاسفانه به جایی ختم نشد. حالا جلوتر یه قسمت هایی از بازی رو
ضبط میکنم به شما نشون میدم. امیدوارم که لذت برده باشید و سرتون رو درد نیاورده باشیم. من دیگه بازیشو نمیسازم، اما تو کامنتو چیزی راجع به این قضیه نگید. پروژهش خابیده، خاکستری شده دیگه، تمام شد رفته پیکارش. خیلی ممنون ویدیو رو دیدین، دوستتون دارم و فعلا خدافظ. ببین مادر چیدی، هر جور دنیا باشی پیدا تو کنم مادر کنسه، من این قصد رو خواهد کرد که تو مادر کنسه رو پیدا کنم مادر قبه، من کنسه مادر قبه، مادر کنسه، مادر کنسه، مادر جنده، دومت قد دارم مادر کنسه، ده تا هفتی پدر کنسه مادر جنده، مادر سگ مادر، چونی مادر، کسته خاطره بر فتره. گل برای عشق دادن پف خار کسته برو بیرون کیت کسته نرد کم شیه گل برای عشق دادن مادر کسته خار کسته مردم باید رفا داشته باشن. این آدم کشیه. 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 دارم از اینجا بابا من یه دکتر ناسام، میدونی من چه خاک کسته ایم تو تکنولوژی؟ مادر کسته، پاپ توی کس مادرت، پاپ توی کس مادرت، پاپ توی کس مادرت، پاپ توی کس مادرت. Yeah.